خانم ستوده، میخواستم نظر شما رو در ارتباط با حکمی که برای آقای دکتر محمد علی طاهری صادر شده به عنوان یک حقوقدان جویا بشم، چون همینطور که در جریان هستید این حکم رو با استناد به فتوای چند مرجع تقلید صادر کردند که این مراجع تقلید خودشون اعلام کردند جوابی رو که به استفتایی که از اونها شده بود دادند کلی هست و اصلا این آقایون آقای طاهری رو نمیشناسند و با نظرات و عقاید ایشون هیچ گونه آشنایی ندارند. نظر شما به عنوان یک حقوقدان و وکیل شناخته شده مستقل دادگستری در ایران در این مورد چیه؟ اگر در این خصوص نظر من رو به عنوان یک فرد تحصیل کرده حقوق پرسید، من به شما میگم که البته همین استدلالایی که شما میفرمایید قابل بحثه. یه نکته اساسی و عمده در این پرونده وجود داره و اون اینه که آیا قرار افراد به دلیل عقایدشون اعدام بشن؟ این مهمترین اشکال در این پرونده هست و البته اشکالات حقوقی دیگه هم وجود داره. اما من از مصاحبه در این خصوص معذورم به دلیل صدور بیانیه توسط وکلای آقای طاهری و فکر میکنم با صدور چنین بیانیه وکلا مسئولیت سنگینی رو قبول کردن و تا زمانی که این بیانیه از طرف خانواده تعدیل نشه من از انجام مصاحبه در این خصوص خودداری میکنم. سپاسگزارم از اینکه این وقت رو در اختیار ما قرار دادید و این گفتگو رو با دور تیوی انجام دادید. خواهش میکنم. متشکرم. خدا نگهدار.